سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم در رابطه با علل بزرگی پروستات و مکمل‌های طبیعی که باعث جلوگیری بزرگی پروستات میشه ویدیویی رو براتون تهیه کرده ایم. عوامل ایجاد کننده بزرگی پروستات میتونه نقش ژنتیکی داشته باشه، به ویژه برای زمانی که بزرگی پروستات در جوانی اتفاق میفته. اما در نهایت وضعیت بزرگی پروستات ناشی از تاثیر رژیم غذایی، سبک زندگی و عوامل محیطی بر متابولیسم بدن مردان و هورمون‌های جنسی آندروژن تأثیر میذاره. سطح تستوسترون، به ویژه تستوسترون آزاد، به پروتئین متصل نیست و با افزایش سن بعد از دهه 50 سالگی کاهش پیدا میکنه. در مقابل پرولاکتیک، استرودیول و لیگاند مرتبط با هورمون جنسی لوتئین و هورمون محرک فولیکول همگی افزایش می‌یابند. اثر نهایی این تغییر این است که در پروستات افزایش هیدروتستوسترون اتفاق میفته و آندروژن قوی که به دست میآید مسئول این افزایش و عمدتاً به دلیل کاهش حذف فعالیت آنزیمی است که تستوسترون رو کاهش میده. استروژن ها به این دلیل وارد عمل میشن که از ترشح تستوسترون جلوگیری کنند. مواد غذایی مانند مصرف مواد معدنی نقش مهمی در جلوگیری از بزرگی پروستات داره. به عنوان مثال مصرف روی بسیار مهمه. مواد معدنی روی حیاتی ترین ماده معدنی است که برای عملکرد مردان و در مقادیر بالا در پروستات بیضه‌ها و منی یافت میشه. تقریباً 2.5 میلی گرم روی در هر انزال از دست میرود. معمولاً روی در هر جنبه ای از تولید مثل مردانه، جمله متابولیسم هورمونی، تولید اسپرم و حرکت اسپرم نقش مهمی دارد. روی نقش مهمی در تمام سلول‌های زنده انسان ایفا میکنه، مثل تکثیر دی ان ای و سنتز نقش مهمی داره که همگی برای تولید مس و باروری بسیار مهم هستند. علاوه بر این از آسیب رادیکال‌های آزاد که ممکنه اسپرم رو مختل کنند محافظت میکنه. روی مانع از عملکرد غدد جنسی میشه و مشاهده شده که با ناتوانی جنسی مردان مرتبطه. سطح روی به طور معمول در مردانی که ناتوانی جنسی دارند با تعداد اسپرم کم بسیار پایین تره که نشون میده که سطح پایین روی عاملی است در ناتوانی جنسی مردان. نکته مهم در یک برنامه درمانی بزرگی پروستات دریافت و جذب کافی روی هست. مطالعات انجام شده در دهه 1970 نشان می‌دهد به طور کلی روی در اکثر بیماران شد. اثر بخشی بالینی روی احتمالاً به دلیل نقش حیاتی اون در بسیاری از جنبه‌های متابولیسم آندروژنه. مانند جذب روده‌ای روی توسط استروژن ها مختل میشه، اما توسط آندروژن ها افزایش میابه. از آنجایی که سطح استروژن در بیماری مبتلا به بزرگی پروستات افزایش مییابد، اما جذب اون ممکنه کم بشه. مطالعات نشان دادن که روی باعث کاهش پرولاکتین که توسط غده هیپوفیز ترشح میشه میگردد. پرولاکتین جذب تستوسترون توسط پروستات رو افزایش میده و در نتیجه باعث افزایش سطح دی هیدروتستوسترون می شود. تحقیقات نشان میدهد که پرولاکتین از علائم هیپوپلازی پروستات میکاهه و با این حال بعضی از داروها هم میتونه عوارض جانبی داشته باشه. همینطور آبجو، نه مشروبات الکل سطح بالا حاوی تریپتوفان و همراه با استرس همگی باعث افزایش پرولاکتین میشه و ممکنه عوامل پروستات رو تشدید بکنه. بررسی بر روی 184 بیمار و 356 فرد تحت آزمایش ارتباط مثبت بین روی و بزرگی پروستات رو گزارش کردند و در پایان به نظر میرسه که مصرف زیاد گوشت میتونه روی رو در برابر بزرگی پروستات خنثی کنه. یکی از مواد دیگر بذر کتان. دانه کتان آسیاب شده نه تنها در از بین بردن سرطان پروستات تاثیر داره، بلکه در مبتلایان به سرطان پروستات نیز بسیار مفیده. علاوه بر این بر اثر فیتواستروژنیک یعنی کاهش خطر ابتلا به پوکی استخوان،
چاقی، سندروم متابولی عملکرد، سرطان، روده بزرگ، لیگنان‌های بذر کتان با تأثیر بر گیرنده‌های مردانه در کاهش تستوسترون نقش مهمی دارند. در مطالعه‌ای بر روی بیماران مبتلا به سرطان پروستات، رژیم غذایی کمچرب همراه با 30 گرم بذر کتان آسیاب شده که تقریباً معادل 2 قاشق غذاخوری است، باعث کاهش 15% تستوسترون شد و سرعت رشد سرطان رو کاهش داد. سلول‌ها و میزان مرگ سلول‌های سرطانی رو تنها پس از 34 روز افزایش داد. مصرف مکمل‌های غذایی و فرمول شده ویتامینی و مواد معدنی چنگانه با تأثیر بالایی که دارند می‌توانند تأثیر فراوانی بر پیشگیری از بزرگی پروستات بگذارند. مواد مغذی و معدنی زیر به عنوان عوامل پیشگیرانه پروستات مفید می‌باشند. ویتامین ای، توکوفرول‌های مخلوط که مصرف روزانه آن 100 تا 200 میلی گرم در روز پیشنهاد شده. همینطور مکمل سلنیوم حدوداً 10 تا 200 میلی گرم در روز توصیه شده. ویتامین لیکوپن که روزانه به مقدار 10 تا 15 میلی گرم در روز مورد استفاده قرار میگیره. همینطور ویتامین D3 2000 واحد در روز بسیار مفیدند و در کنار اینها میتونید از کپسول هایی که حاوی روغن ماهی هستند حدود 1000 میلی گرم در روز مصرف کنید. همینطور استفاده از عصاره هسته انگور که بیش از 95% الیگومرهای پروسیاندولی هستند حدوداً میتونید 10 تا 300 میلی گرم در روز استفاده کنید. همینطور عصاره پوست درخت کاج که دارای بیش از 95% از ایلوگومرهای پروسیاندولی هستش روزانه 100 تا 300 میلی گرم پیشنهاد شده. همینطور استفاده از برخی دیگر از عصاره‌های غنی از فلاوونیدها و سبزیجات با فرمول‌های آنتی اکسیدانی گیاهی دیگر به عنوان یک آزاد کننده رادیکال در بدن عمل بکنند. همینطور استفاده از عصاره چای سبز که بیش از 80% محتوای پلیفونیل می باشد حدوداً میتونید 300 تا 400 میلی گرم در روز استفاده کنید. در واقع اینها مکمل هایی هستند که برای پیشگیری از بزرگی پروستات پیشنهاد شدند و بسیار مفید هستند. همینطور توصیه میشه که قبل از استفاده از هر گونه از این مکمل ها با پزشک خودتون در این زمینه حتما مشورت کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.